سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی رنگارنگ در خدمتتون هستم. بازی در مورد یک موضوع خاص که من اون موضوع رو خیلی دوست دارم و اون چیزی نیست جز تمبر. بازی استمپ سواب. بازی استمپ سواب در سال 2024 عرضه شده و توسط پال سالمن طراحی شده و همینطور تصویرساز بازی کانر ژیلت هست. بازی در حین اینکه ویدیو داره ضبط میشه رنک اوورال 3878 رو داره، امتیاز 7.1 و سختی 2.25 از 5. بازی استمپ سواب همینطور توسط کمپانی استون گیم تولید شده که کمپانی ناماشنایی هست برای همه ما. این بازی در مورد کلکسیونرهای تمبر هست و هر کدوم از بازیکنها به عنوان یک کلکسیونر تمبر 3 روز وقت داره تا یک کلکسیون بی‌نقص رو آماده بکنه. منتها با شرایطی که این کار رو خیلی چالشی میکنه. اون همینه که ما تعدادی تمبر در اختیار داریم ولی همه اون تمبرها به ما تعلق نداره. نصف یا تعدادی از اون تمبرها رو به حریفمون میدیم و مقداری از تمبرهای او رو به عنوان بیس اولیه بازیمون دریافت میکنیم. حالا با مجموعه که در اختیارمون هست باید سعی کنیم که در این 3 روز بهترین کالکشن تمبر رو ایجاد بکنیم. بازی همونطور که گفتم خیلی رنگارنگ، رنگ‌های خیلی جذابی داره و نقش و نقوش خیلی جذابی داره. بریم با هم ببینیم که داخل باکس بازی چه چیزی هست. بورد گیم باکس. خب بریم باکس بورد گیم استمپ سواب رو با هم باز کنیم ببینیم که به چه صورتی هست. من شیرینگ رو باز کنم، بعد باکس رو با شما به اشتراک میذارم و با هم باکس رو میبینیم. شیرینگ جعبه. خب همونطور که میبینید باکس بازی، پشت باکس هیچ قطعاتی توی باکس هست که داره صدا میکنه و عطف بالا طبق چیزی که اینجا نوشته شده بازی 20 تا 60 دقیقه طول میکشه، 1 تا 5 نفره هست و مثبت 14 سال میتونن بازی کنن و این علامت هم به ما میگه که بازی حالت سولو هم ظاهرا داره. بازی مربوط میشه به شرکت استون گیم. من دیدم کم کم نگرانه بازی میشم، صداهای عجب غریبی از توی باکس میاد. بریم بازش کنیم. در جعبه رو نسبتا راحت باز میشه. داخل باکس هیچ چیزی نیست. یک دفترچه اینجا هست که شاید این صدا مربوط به همین قسمت میشد. خب زبان انگلیسی و فکر میکنم شاید نه، این مربوط میشه به دفترچه سولو، دفترچه قوانین سولو که باز همون آرم اتوما مشخصه و اینجا هم سولو رو نوشته. رولبوک خود بازی که جنسی شبیه جنس رولبوک وینگسپن داره. یه بافت خیلی جذابی روی رولبوک هست. رنگ خیلی خنثای خوبی هم داره، خیلی آرامش بخشه نگاه کردن بهش و حالا قاعدتا خوندن بهش. من خود بیارم بالاتر شاید شما این رنگ رو نتونید تشخیص بدید. سفید نیست، یه رنگ شیری تیراس شیری هم نیست حتی. خب یه ارگانایزر داریم که جنس خوبی داره، چیز خیلی ویژه‌ای نیست ولی جنس خوبی داره که احتمالاً قطعات بازی درش میاد. 2 تا دسته کارت داریم که طبق عادت جدید بعضی از کمپانی‌ها دیگه از پلاستیک استفاده نمی‌کنن برای بسته‌بندی. 2 تا بگ اینجا هست، 3 تا کیوب های بازی و ظاهرا مثل که بورد بازی هست. بورد بازی خیلی خوشگله، همونطور که گفتم این رنگ تمبرها کنار هم دیگه یه جذابیت خیلی خاصی داده. همونطور که میبینید و وقتی من روی زمین هم بذارمش این پشت بورد بود کاملا و خیلی خوب روی زمین میشینه، هیچ مشکلی برای قرار گرفتنش روی زمین نیست.
این همون 3 روزی هست که گفتم که باید در 3 روز اون کالکشن تمبر رو تکمیل کنیم. خیلی خیلی کیفیت استاندارد خوبی داره. بردهای شخصی که من اجازه میخوام که این رو به این حالت در بیارم از توی برد. باکس در کف خودش هم هیچ چیز خاصی نداره. اینها برده بازیکن ها هست، همونطور که گفتم 5 تا. پشتشون باز این قطعات تمبر هستند و پشت همه ظاهرا یکی هست. او نه، اینا مخصوص سولو، 3 تاش ظاهرا اگر که اشتباه نکنم مختص سولو هست. البته اینجا بله سولو مودهای مختلفش هست، شاید حالت مختلفی برای سولو وجود داره. ضخامت معمولی داره، خیلی ضخیم نیست. خب و پانچ بورد های بازی، بذارید خود با دقت بیشتری این تیکه رو ببینیم. تمبر کلا یکی از اون چیزایی که من خیلی بهش علاقه دارم، هم از نظر تاریخی و هم به نظرم تمبر یکی از زیباترین عناصر فرهنگی هر کشور. راحت پانچ میشه ولی ضخامت خیلی زیادی نداره. یک توکن کاملا معمول هست، ضخامتش خیلی زیاد نیست همونطور که میبینید، ولی کاملا استاندارده. یه بافت خیلی خیلی ملایمی روش هست که حالا بعدا این رو من پانچ میکنم و ارگانایز میکنمش. یه سری تمبر فویلد اینجا هست که روش روکش طلایی هست و تمبرهای خاص به حساب میاد. باز اینجا هم همونطور که میبینید نقوش روی تمبرها بسیار زیبا هست. بذارید من توی نور به این ترتیب شما نشون بدم که کامل بتونید تمبرهای خاص رو ببینید. کالکشنی که میسازیم در واقع هم بر اساس موضوع تمبر هست، هم بر اساس رنگبندی تمبر. بعضی از تمبرها امتیاز منفی داره، مثل این دوتا. اگر که من نشونتون بدم، این تمبر نوعی هست و مثلا یک امتیاز داره ولی یک امتیاز منفی داره. تمبر آسیب دیده‌ای هست. جزئیاتی که در طراحی استفاده شده خیلی جذاب کرده. این قطعات رو هم ببینیم با هم دیگه. بعضی از قطعات دوتایی هست. اینطور که من میبینم قطعات تمبر اینجا به مربع کوچیک، مربع بزرگ، مستطیل کوچیک و مستطیل بزرگ تقسیم میشه. در پشت اینها هم در واقع پشت تمبرها هم یک نقش خیلی زیبایی داره که باز گروه بندی مختلفش هست و همینطور که من گفتم بر اساس همون اندازه ها این گروه بندی ها انجام شده. مربع بزرگ ستاره بزرگ، مربع کوچیک یک لوزی، مستطیل بزرگ دایره و مستطیل کوچیک دایره و مستطیل بزرگ یک مثلث. همونطور که گفتم بازی بسیار رنگ و زیبایی هستش. توکن های اتوما، تیکت ها، یه سری تمبر دیگه هم اینجا داریم و توکن فرست پلیر که یک انباری هستش که مخصوص همین کار تمبر هست، برای جابجایی تمبر استفاده میشه. در پشتش هم باز همین هست. خب این از پانچ بوردا. یک سری کیوب داریم اینجا و یک دیسک ضخیم. برای هر بازیکن 2 تا کیوب هست. این کیوب ها برای امتیاز شماریه. اگر من بورد رو باز کنم، شما کیوب اولتون رو فرض کنید که بذارید من دوربین رو برگردونم به حالت قبل. خب فرض کنید که من یک کیوبم رو در 0 میذارم. امتیاز ها میاد میرسه به 50. وقتی 49 میرسه به 50 من یک کیوب دیگر میذارم روی 50 و دوباره همین اتفاق تکرار میشه. کیوب میاد روی 100، میاد روی 150 و تا 200 رو ما در بازی میتونیم به این ترتیب بشماریم. برای همین هم هر کدوم از رنگ ها
2 تا کیوب دارن. خب دوباره برگردیم سراغ کارت ها. باز بک خیلی خیلی زیبایی داره کارت ها که الان روی کارت رو هم با هم میبینیم. اینا در واقع راهنمای بازیکن ها هست که تقسیم بندی رو بر اساس رنگ و بر اساس تم تمبرها مشخص میکنه. برای هر رنگ یک کارت راهنما هست. یک سری کارت اسپشیالیست اینجاست که روی هر کدوم یک متنی از باید دید که اینها مربوط به کدوم قسمت بازی میشه. تعدادشون هم نسبتاً کم نیست. فکر کنم شیوه امتیاز در واقع گیری بازی هست توی بورد اصلی. چند رنگ مختلف هست که اینا هر کدومش در جای خودش قرار میگیره و قاعدتاً یک گاید یا راهنمایی هست برای نوع امتیازگیری در هر مرحله. باز اگر برگردیم به بورد الان به شما نشون خواهم داد. این هم در واقع قطعاتی هستش که از تمبرها جدا میشه و در ابتدای بازی استفاده خواهد شد. ببینید در بورد بازی ما اینجا چند تا رنگ داریم: قرمز، نارنجی، زرد، سبز و آبی که هر کدوم از این کارت‌ها در جای خودش قرار میگیره و احتمالاً نحوه امتیازگیری حین بازی رو مشخص میکنه. کارت ها مثل بقیه کارت ها استونمایر کیفیت خوبی دارن. یک بافت ریز ملایمی هم روش هست. بریم دسته دوم رو ببینیم. در چند رنگ مختلف اینها هست. باز نوع چیدمانی که از تمبرها میشه. این احتمالاً کارت اتوما هست با توجه به آیکونی که در بالا داره. این هم به نظر میرسه کارت اتوما باشه. اینها رو مطمئن نیستم کارت اتوما باشه چون چیزی از لوگوی اون اتوما درش نیست، ولی اینها مربوط میشه به بازی سولو. به طور مشخص این علامت مشخصاً به بازی سولو اشاره میکنه. این هم در واقع نحوه امتیازگیری هست که مربوط میشه به این که در هر لول چه امتیازاتی گرفته میشه. فکر میکنم این کلا این دسته کارت سولو هست چون به صورت جدا هم بسته بندی شده بود. احتمال این هستش که دسته کارت سولو باشه. خب بریم من پانچ رو انجام بدم و قطعات رو داخل ارگانایزری که در بازی بود بذارم و بعد مجدد به شما نشون خواهم داد. بورد گیم باکس. خب من توکن ها رو پانچ کردم، توی ارگانایزر خودش گذاشتم و کارت ها هم همینطور اسلیپ کردم. بریم که باکس رو ببندیم. بورد بازی رو من در انتها میذارم. پلیر بورد ها رو میذارم روی اون. 2 تا دفترچه بازی رو اینجا قرار میدم و این ارگانایزری هستش که با توکن ها در واقع پر شده. همه توکن های تمبر اینجا قرار میگیرن به ترتیب و به علاوه این توکن هایی که اینجا هست، ولی تعدادی از توکن ها هم جایی براشون در واقع تعبیه نشده. خود این هم باز به نظرم مفید میاد در حین بازی. تیکت ها و توکن های سولو اینجا قرار میگیرن، کیوب ها و فعلا من کارت ها رو مجبور شدم که همینجا توی این کیسه ها قرار بدم تا بعد ببینم که آیا میشه براش یه ارگانایزری
آماده بکنم یا نه. و در نهایت هم درب بازی که روی خودش قرار میگیره. این هم از بازی استمپ سواب. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و خوب باشید.